صحتمند سرحال باشید. شاگردان عزیز، درس گذشته ما شما هم بود تجزیه و این درس ما هم بود او و اعداد اولیه یا عامل ضربی دریافت نمودن یا عامل ضربی اعداد اولیه شد. اما اینجا ما شما داریم چی؟ طریقه تجزیه یک عدد به اعداد اولیه. یعنی ما شما چطور میتونیم یک عدد به طریقه اعداد اولیه یا هم معمولا ما شما رو میگن که به طریقه پی اف حل کنیم. یعنی اگر به شما بگه که سوالات ذیل رو به طریقه پی اف حل کنیم، شما این فکر نکنیم که ما پی اف نخواندیم. پی اف هم اینمی تجزیه است که فعلا ما براتون میخوایم کار کنیم. خب شاگردان عزیز، اولتر از همه گفتیم پی اف یعنی میگن که پی اف یعنی پی اف یعنی چی مونا؟ تجزیه. درسته شاگردان عزیز؟ خب این خب پی اف اگر براتون در سوال پی اف هم اومد عین مو است، مثلا در چپترهای کورس میبینین، در کتابای مکتب میبینین یا در چپترهایی که در کورس میخوانین، کورس براتون استاد کنار از اینکه براتون میگه تجزیه براتون میگه طریقه پی اف. شما نگین که ما پی اف هم در مکتب نخواندیم. پس بر اساس از اون خوب متوجه باشین که پی اف هم جزء از تجزیه هست که ما و شما فعلا سوالات از اون را کار میکنیم. خب شاگردان عزیز، اولین سوال را که ما میخوایم در تجزیه کار کنیم او عبارت از چند است؟ 90 است. 90 است. میخوایم 90 چی کنیم؟ تجزیه کنیم. یک خط به سمت چپش میکشیم و در پایین چپ همچنان. خب تجزیه به اعداد اولیه هست. حالا اعداد اولیه کی با ما تعریف میکنم؟ بسیار خوب، آفرین. یعنی گفتیم هر عددی که بجز از یک به خودش بالای اعداد دیگر قابلیت تقسیم را نداشته باشد به نام اعداد اولیه یاد میشه. مثل 2 هست، چند؟ 2 است، 3 است، آفرین، دیگر 5 است، آفرین، 7 است، دیگر 11 هست، بسیار خوب، 13 است. این 13 رو اون پایین نشته میکنیم، باز باقی‌مانده‌اش میگیم هر چی عدد که بود باقی‌مانده از تقسیم میشه. خب قابلیت تقسیم بر عدد دو کی با ما میگه؟ بسیار خوب، میگه هر عددی که رقم اول از صفر یا چی باشه یا جفت باشد آن عدد بر دو پورا قابل تقسیم است. سوال دو یعنی قابلیت تقسیم بر عدد 3 میگه چی؟ هر عددی که مجموعه ارقام آن قابلیت تقسیم بر عدد 3 را داشته باشد آن عدد بر 3 پورا قابل تقسیم است. 4 قابلیت تقسیم سوم قابلیت تقسیم بر عدد چند است؟ 5. میگه هر عددی که رقم اول آن صفر یا چند باشد یا 5 باشد آن عدد بر 5 پورا قابل تقسیم است. قابلیت تقسیم بر عدد 7 میگه هرگاه رقم اول یک عدد را حذف نموده و عدد حذف شده را دو چند و از اعداد متبقی تفریق کنیم، هرگاه اصل تفریق از ما صفر یا عدد 7 به دست آید آن عدد بر 7 پورا قابل تقسیم است. 11 چی میگه؟ مراتب جفت و طاقی عدد صفر یا عدد 11 به دست آید آن عدد بر 11 پورا قابل تقسیم است. از این به بعدش تمامش باید چی شد؟ تقسیم شد. خب شاگردان عزیز، حالا ما میخوایم 90 چی کنیم؟ تجزیه کنیم. حالا 90 که تجزیه کنیم اول از 2 به ترتیب شروع میکنیم. اول به 2 میکنیم. 2 میگه رقم اولش چی باشه؟ صفر یا جفت باشه. خب رقم اولش چی است؟ یعنی رقم یکهاش صفر است. پس بر 2 میگیم. 4 2 8 یک باقی ممکن است از صفر میمونیم میگیم 5 2 10. حالا میبینیم خب رقم اولش صفر است؟ نیست. جفت است؟ نیست رقم اولش. یعنی یکهاش جفت نیست. خیلی نیست آمدیم بسی. مجموع ارقام یعنی دو عدد که با هم دیگر جمع کنیم. 4 جمع 5 9 میشه. خیلی ببینید. حالا ما شما در ضرب زبانی 3 3 9 هست. 1 3 3 2 3 6 3 3 9. پس 9 هم در اوجه موجود است. پس با 3 بگیریم. 1 3 3 یک باقی من کنار 5 مونیم 15 شد. 5 3 15. باز هم اینجا 1 و 5
6 میشه. پس 6 میبینیم که آیا جزء از اعداد قابلیت تقسیم به عدد 3 هست؟ بله، 1 3 3 2 3 6. پس بازم با 3 داره. یک خانه میگیریم، دو خانه زیر میگیریم تا 15 شد. پس میخوانیم 1 3 3 2 3 6 3 3 9 4 3 12 5 3 15. پس اینجا چی است؟ 5 3 15 است. 5 جزء از اعداد اولیه هست. پس ما نشان میکنیم 1 5 5. پس حالا اگر ما شما را کسی بگه که اعداد یعنی عوامل ضربیه، اینی را شاگردای عزیز چی میگن؟ عوامل ضربی میگن. یعنی چی مانا؟ یعنی به معنای از اینکه شما اگر 90 نشته کنیم که 2 ضرب 3 ضرب 3 ضرب 5 این مساوی به چند است؟ 90 است. میگین نه ببینید خیلی 2 3 6 6 3 18 18 را ضرب 5 کنیم 18 ضرب 5 5 از 40 40 صفرش 4 است 1 5 5 5 4 9. پس دوباره سوال ما را درست شد عزیز؟ پس سوال دوم چند است؟ 500. بسیار خوب، این از کتابایتون است. 504 504 رقم اولش چی است؟ رقم یکایش جفت است، پس بر 2 داره. بر 2 میگیریم، میگیم 2 2 4. یک باقی من کنار از صفر ماندیم 10 شد. 5 2 10 2 2 4. باز هم رقم اولش جفت است، پس باز هم به 2 داره. 1 2 2 2 2 4. یک باقی من سازی 6 2 است. باز هم اینجا به 2 داره. به 2 که داره نشه میگیریم. یک خانه دو خانه میگیریم. 6 2 12 3 2 6. بسیار خوب شد عزیز. حالا میبینیم شما 63 63 رقم اولش صفر است؟ نیست. جفت است؟ رقم اولش نیست. مجموع ارقامش حال میبینیم. 6 جمع 3 9 میشه. پس 3 3 9. بسیار خوب. با 3 میگیریم 2 3 6 1 3 3 21. 1 2 3 میشه، خودش اعداد اولیه است، پس با 3 میگیریم 7 3 21. 7 میبینیم جزء از اعدادی است که ما شما نوشته کردیم، پس این به تنها به خودش داره. پس 1 7. خوب شاگردای عزیز، حالا میخوایم عوامل ضربی 504 اگر نوشته کنیم 504 عوامل ضربیش نوشته کنیم. پس نوشته میکنیم 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 3 ضرب 3 ضرب 7. تمام از اونها رو ضرب کنیم، پس دوباره چند میتوانیم شما؟ 504. خب شاگردای عزیز، با امید موفقیت‌های هرچی بیشترتان درس بخوانید، زیادتر سوال کار کنید تا درس‌هایتان به شکل آسان‌تر و خوبتر برتان شود. در درس بعدی هم شما سوالات تجزیه کنید. با امید موفقیت‌های هرچی بیشترتان موفق کنید.